سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. من 1-2 هفته نبودم، امتحانای میان ترم داشتیم، خیلی مشغول بودم، ولی با یه ایده جدید اومدم و میخوام که با هم دیگه طراحی کنیم و طراحی چهره و فیگور و اینا رو. اگه دوست داشته باشید تو کامنت بهم بگید که این ایده رو دنبال بکنم. برای شروع یه کاغذ بردارید. من قلمی که انتخاب کردم قلم پلیکروم هست، ولی شما با هر قلمی که نوکش نرمه مثل مدادهای B6 میتونید این کار رو انجام بدید. یه کاغذ بردارید و شروع کنید. برای شروع مثل ورزش کردن که دستتون رو گرم میکنید، اینجا هم بیایید شروع کنید دستتون رو گرم کنید قبل از که طراحی رو شروع کنید. یعنی یه کاغذ بردارید و شروع کنید همینطوری بی هدف خط خطی بکنید. این کار چند تا علت داره، کمکتون میکنه که اول اینکه ترستون بریزه از شروع کردن طراحی و دستتون گرم بشه، حس خوبی بهتون میده، حس اعتماد به نفس، رهایی، کسی شما رو قضاوت نمیکنه برای این خط خطی ها. وقتی این کار کردید یه کاغذ دیگه بردارید و شروع کنید خطاتون رو حالا یه ذره بهش هدف بدید. یعنی تو جهت‌های مختلف شروع کنید خط کشیدن. بازم این کار بهتون کمک میکنه که دستتون گرم بشه. اگه میخواید که یک خط صافی رو بکشید، میتونید از این راه هم کمک بگیرید. یعنی 2 نقطه بذارید و به این نقطه نگاه بکنید. جهت هر دستتون و داره حرکت میکنه به خط نگاه نکنید، به نقطه مقصد نگاه بکنید، به این جهت نگاه بکنید. مثلا اینجا به این نقطه نگاه بکنید. اینم تمرین خوبیه، انجامش بدید. حالا میتونید دایره بکشید و همینطور تمرین کنید، دایره‌های کوچیک بکشید و هر چیزی که فکر میکنید که میتونه حس خوبی بهتون میده. من حتی از این بین این طراحی که اینطوری انجام میدم، یعنی خط خطی ها، میتونم یه سری شکلا رو برمیدارم باشون بازی میکنم. این طراحی خیلی بهتون کمک میکنه. یه وقتایی ما یه سری ایده ها داریم ولی اون ایده ها رو نمیتونیم اجرا بکنیم. ایده خیلی محشره، خیلی جالبه، ولی ما نمیتونیم اجراش بکنیم چون هماهنگی بین دستمون و ذهنمون وجود نداره. این بهتون کمک میکنه که بتونید اون هماهنگی رو پیدا کنید. برای من طراحی خیلی مهمه، خیلی دوست دارم طراحی و خیلی بهم کمک میکنه. خب حالا ما دوباره یک کاغذ دیگه برمیدارم. برای شروع یه طراحی یک چهره اول یه دونه دایره میکشم. سعی کنید یه دایره کامل بکشید و این دایره رو به قطرهای دایره رو به هم وصل میکنم به این صورت. خب این خط میشه تقریبا، حالا یه ذره شاید اختلاف داشته باشه، این خط تا اینجا رو به 3 قسمت، اینجا میشه خط وسط پیشونی، این رو به 3 قسمت تقسیم میکنم و این خط رو به 5 قسمت تقسیم میکنم که فاصله چشم ها رو داره نشون میده به این صورت. و چشم ها رو من تو اینجا رسم میکنم به این صورت. خطا رو ادامه بدید. شاید یه مقداری اختلاف داشته باشه ولی حالا زیاد مهم نیست. این خط هم باید به 2 قسمت تقسیم بکنیم. خب این قسمت جاییه که بینی قرار میگیره. اینجا هم حالا 2 تا بادون بکشید به عنوان چشم، ابروها. چیزی که مهمه تناسبات و تقارنی هستش که تو چهره وجود داره. سعی کنید که بهش توجه بکنید. این خطی که تقریبا نصف کردیم رو میایم پایین، میخوایم زاویه فک رو طراحی کنیم. قبل از اون اول باید لبا رسم کنیم. این فاصله که اینجا هست رو میایم پایین و اینجا لب رو تو فاصله 1/3 میذاریم
برای اینکه بفهمید که مثلا گشادی لب چقدر باید باشه، این فاصله چشم ها رو بیایید پایین، جایی که انوی چشم هست میاییم پایین و لب رو طراحی میکنیم به این صورت. خب حالا برای زاویه فک به این صورت طراحی میکنیم. از این قسمتی که لبا هست شروع میکنیم این زاویه فک رو طراحی میکنیم. خدا شاید تقارن نداشته باشه ولی اصلاحش کنیم. برای گوش ها از پایین بینی بین ابرو و چشم این فاصله ایه که گوش ها قرار میگیرن، ولی چون چهره از تمام رخ هست ما فقط یه بخشایش رو میبینیم، کل گوش رو نمیبینیم به این صورت. این خط رو به 3 قسمت تقسیم بکنید. 1/3 بالایی میشه خط رویش موها و به این صورت قرار میگیره. لایه خود ابروش خیلی بالا رفت. ابروی خود میاریم پایین تر. اگه دوست دارید من این آموزش‌های طراحی رو براتون بذارم تو کامنت ها بهم بگید. با سابسکرایب کردنم از من حمایت میکنید. ممنونم که با من همراه هستید.